بررسی USB سیلیکون پاور مابل M2 64 گیگ حافظه. یه خود ظاهرش رو ببینیم. ما این پشت روشه، بریم آنباکسش کنیم. بالاخره این بچه کوچولو در اومد. این از ظاهرش این شکلیه. ظاهر بدی نداره، ظاهر خوبی داره، منتها واسه اینکه گم نشه اندازه نرمالی داره. ولی اگه بخواید مثلا به ضبط داخل ماشین چیزی وصل کنید که اینجوری سیخ وای میسه بیرون، ممکنه پاتون بخوره و آسیب ببینید. USB اینم در جریان باشه. بریم USB رو وصل کنیم ببینیم چه شکلی میشه. ببینیم که یه چراغ LED داره این بالاش. بریم سراغ تست خوندن نوشتن USB. در حین تست من اینو هم بهتون بگم که فرمت USB FAT32 هستش فعلا، ولی فرمت های دیگر رو هم ما تست میگیریم. اینا تست روی پورت USB 3 هستش، روی USB 3.2 هم تست میکنیم. خب تستمون روی این فرمت تمام شد. حالا میریم فرمت USB رو عوض میکنیم و میذاریم روی EXFAT، چیزی که دیفالت روی USB هم هستش، و فرمت رو شروع میکنیم. فرمت انجام شد. حالا میریم مجدد تست رو انجام میدیم، ببینیم وضعیت به چه شکلی میشه. اینم از نتیجه تست با فرمت EXFAT. حالا بریم یه فایل کپی کنیم داخل USB. این فضای USB هستش. ما میایم اینجا یک فایل 2.56 گیگابایتی رو کپی میکنیم داخل USB، پیستش میکنیم ببینیم عملکرد انتقال فایل روی پورت USB 3 به چه صورت هستش. ما ابزار کپی خود ویندوز می‌بینیم که نتیجه خوبی داره به نسبت. نتیجه خوبی داره. یه نمه سکته‌ای هستش کوچولو بالا پایین میره، ولی خب بازم روی پورت USB 3 عملکرد خوبی داره. انتقال فایل تمام شد. فایل توی مقصد 2.56 گیگابایت تصویرم میده. درست. حالا بریم این تست رو روی پورت USB 3.2 انجام میدیم ببینیم عملکردش روی اون پورت چجوریه. البته من الان بگم اینو
واقعا دمای زیادی نداره، یعنی حتی سر USB هم من تست میکنم دماش واقعا نرمال. خیلی از USB ها خیلی داغ میکنن، این الان واقعا دمای نرمال. بریم پورت 3.2 پشت مادربرد وصل کنیم، تست کنیم ببینید تو اون چجوریه. خب وصل کردیم، بریم سراغ تست مجدد. ببینیم روی فرمت EXFAT شروع میکنیم به تست بعد. واقعا عجیبه که روی همچین پورتی چرا داره همچین سرعتی میده. برای اینکه این سرعت عجیبه، یک بار بعد این تست دوباره USB رو میکشیم، مجدد وصل میکنیم به این پورت و تست کنیم ببینیم چرا همچین سرعت پایین یا به نسبت USB 3 داره میده. تست تمام شد، دوباره میریم USB رو میکشیم وصل میکنیم آیا این سرعت کم بهبود پیدا میکنه یا نه. واقعا عجیبه روی پورت USB 3.2 همچین سرعتی رو بده، خیلی پایین تر از نتیجه‌ای بود که روی USB 3 داد. حالا ما یه تست کپی فایل هم انجام میدیم. ما این فایل رو داشتیم 2.56، اینو پاکش میکنیم، دوباره همین رو کپی میکنیم اینجا ببینیم نتیجه چجوریه. نه عملکرد اینجا داره خوب میشه با ظاهرا. نمیدونم چرا توی اون تست عملکرد جالبی نداشت. خب توی تست هم تقریبا همین اعدادی که داده تو همینجا هم همین داره نشون میده. دفعه قبل بالاتر هم میرفت. میکشیم وصل میکنیم، دوباره تست میکنیم ببینیم علت چیه. مجدد USB رو وصل کردیم، بریم دوباره تست بگیریم ببینیم وضعیت چجوری میشه. نه اوکی شد، بهتر شد وضعیت. اینم از نتیجه تست USB سیلیکون پاور مارول M02 روی پورت USB 3.2 که وصل خود مادربرد هستش. میریم با هم سرعت انتقال همون فایلی که توی تست قبلی انجام دادیم روی این USB انجام میدیم، ببینیم وضعیت با کپی کننده فایل خود ویندوز چجوریه. سرعت مثل قبل بد نیستش، داره میره بالاتر. همین که عملکرد سکته‌ای نداره هی بره بالا پایین، حتی رفت بالا پایین، ولی خیلی کمتر به نسبت بقیه برنده خیلی هی در لحظه بالا پایین ولی توی این ترانسفرینگ خود ویندوز این عملکرد حالا طبیعی هستش، منتها اگه خیلی باشه عجیبه. تا همین نمودارم که شما نگاه کنید خیلی کم این بالا پایین هست. فعلا عملکردش متوسط شده تا ببینیم تا انتها چجوری پیش میره. اینم از انتقال فایل. سرعت به نظر من واقعا خوب بود. بریم بکشیم USB رو ببینیم دماش چجوریه. این USB دماش واقعا پایینه،
یعنی واقعا حرارت بالایی نداره. به نظرم ارزش خرید داره این مدل و این برند. البته ممکنم هست بسته به گارانتی‌های متفاوت شاید عملکرد متفاوتی داشته باشه. اگه بازم تستای بیشتر از بقیه برند USB میخواین، لایک و سابسکرایب فراموش نشه. واقعا نیازمند سابسکرایباتون هستیم. با تک روز به روز باش. فعلا تو رو خدا ما رو سابسکرایب